به نام خدا سلام عرض می‌کنم خدمت همه شما عزیزان. در خدمتتون هستم با آموزش بافت جامدادی طرح مداد. یه جامدادی خیلی خوشگل و بامزه که بچه‌ها از داشتنش خیلی خوشحال میشن و به نظر من خیلی بهتر و شیک‌تر و قشنگتر از جامدادی‌های داخل بازار هست. ببینید این داخل جامدادیمون هست، کاملا سفته، ایستایی داره. اینم مداد رنگی ها خیلی راحت داخلش جا میشه، دربش هم به این صورت بسته میشه و یک جامدادی خیلی خوشگل و قشنگ هست. شما میتونید این رو حالا کوچیک‌تر، یعنی این قسمت ها رو کوچیک‌تر ببافین یا حتی از این هم بزرگتر ببافین. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. میتونید بزرگتر ببافین و به عنوان یک جامدادی برای روی میز لوازم تحریر هم ازش استفاده کنید. یه بافت خیلی ساده و راحتی داره. این کار قشنگ رو من با مکرمه تک سوزنی پلی استر بافتم. شما میتونید با کانوا هم ببافین. اگر کانوای نازک دارین نختون رو دولا کنین. اگر کانواتون ضخیمه مثل کانوای چلز همون یک لا کافی هست. بعد احتیاج داریم به شلاقی برای داخل کیف، داخل جامدادی، برای اینکه بهش ایستایی لازم رو بدیم و یه دونه دکمه که درب جامدادی به این صورت بسته بشه. برای بافتن این جامدادی من از نخ مکرمه تک سوزنی استفاده میکنم. شما میتونید از کانوا به ضخامت اکریل تاب استفاده کنید اگر مکرمه دم دستتون ندارید. بعد مارک نخم نیل هست و قلابی که میبافم 2.5 دسته ژله‌ای هستش. حالا اگه بخواید طبق عکس بنر باشه میتونید از چند رنگ استفاده کنید یا طبق سلیقه خودتون فقط تک رنگ ببافید. قسمت پایین کار رو با مشکی شروع کنید که زیباتر میشه کار و ادامه بافت رو با رنگ دیگه‌ای طبق سلیقه خودتون شروع کنید. برای شروع کار یک حلقه جادویی میزنیم و داخل حلقمون رو با 6 تا پایه پر میکنیم. حالا میگم دیگه من میخوام مثل عکس بنر باشه، به خاطر همین چند رج اول رو با نخ مشکی میخوام ببافم. امیدوارم که این چند رجی که با مشکی بافته میشه رو متوجه بشیم. داخل حلقه 6 پایه کوتاه میبافیم. خب 6 تا پایه کوتاه رو داخل حلقه زدیم و کارمون رو به هم وصل میکنیم با پایه بست به این صورت. حالا رج بعدی باید 2 تا پایه رو تک ببافیم. اولین پایه‌ای رو که من میبافم یه نشانگر میزنم، 2 پایه به صورت تک. این پایه اولم هست، این پایه دومم. اینجا یک نشانگر میزنم، یعنی روی اولین پایه‌ای که بافتم. 2 پایه تک روی پایه بعدی افزایش داریم، یعنی 2 پایه کنار هم باید ببافیم. 1 و 2. دوباره 2 تا پایه بعدی به صورت تک بافته میشن. 1 2 و پایه آخرم 2 پایه کنار هم، یعنی به صورت جفت بافته میشن. تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 8 پایه. نشانگر رو باز میکنم. خب نکنید. حالا 3 تا پایه تک میبافیم. 1 2 3. اولین پایه رو که بافتیم نشانگر رو بزنید که سر رج رو گم نکنید. این 1 این 2 این 3 پایه تک. حالا 1 افزایش داریم. رج قبل 2 پایه تک داشتیم، افزایش داشتیم. اینجا 3 پایه تک. افزایشمون هم تا 2 مرحله هست. دوباره 3 پایه تک. 1 2 و 3. حالا پایه آخر افزایش داره، یعنی 2 پایه جفت کنار هم باید ببافیم. 1 و 2. نشانگر رو در میاریم. حالا روی پایه بعدی 2 پایه تک. این اولین پایه، این هم دومی. نشانگر رو میذارم روی اولین پایه‌ای که بافتم. میشه 2 پایه تک، 1 افزایش. خونه بعدی افزایش داریم، یعنی داخل یک پایه رو 2 بار میبافیم. 1 و 2.
حالا 4 پایه تک، 1 2 3 4 پایه تک، دوباره افزایش 1 و 2 پایه آخر رو به صورت تک می‌بافیم 1 و 2. خب تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 12 پایه. این نشانگر رو در میاریم. حالا رج بعد رو شروع میکنیم. رج بعد به چه صورت؟ 3 تا پایه اول رو به صورت تک میبافیم 1 2 و 3. نشانگرم رو میذارم که اشتباه نکنم سر رجم کجا بوده، یعنی داخل اولین پایه 1 2 3 اولین پایه هم اینجا میشه. نشانگر رو که اضافه کردیم حالا یک پایه افزایش، یعنی داخل یک پایه 2 بار بافت میزنیم. دوباره 3 تا پایه تک 1 2 3 پایه تک، دوباره افزایش، یعنی داخل پایه 2 بار میبافیم 1 و 2. یک بار دیگه این بافت رو تکرار میکنیم، یعنی 3 پایه تک داخل آخرین خونه افزایش داریم 1 2 3. این آخرین خونه ما هست قبل از این نشانگر که به صورت جفت بافته میشه. تعداد خونه های ما توی این رج میرسه به 15 پایه. خب برای رج بعدی تعداد پایه های ما اینجا شده 15 تا. برای رج بعدی این نشانگر رو در میاریم، 2 پایه رو به صورت پایه تک میبافیم 1 و 2. نشانگرمون رو میذاریم روی پایه اولمون. حالا یک افزایش داریم، یعنی داخل یک پایه 2 بار بافت میزنیم 1 و 2. حالا 4 پایه رو به صورت تک میبافیم 1 2 3 4 پایه به صورت تک، یک افزایش 1 و 2. دوباره 4 پایه به صورت تک 1 2 3 4. داخل این پایه افزایش داریم 1 2 و 2 پایه آخرمون رو هم به صورت تک میبافیم 1 و 2. تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 18 پایه. خب این رج تعویض رنگ داره. من دیگه نمیخوام با نخ مشکی ببافم. برای تعویض رنگ 2 پایه آخر که میخوایم ببافیم کامل نمیبافیم، میذاریم روی قلاب بمونه، بعد نخ جدیدمون رو اضافه میکنیم. نکنید نخ به این صورت میاد روی قلاب. برای تعویض رنگ نکنید 2 تا نخ آخر روی قلاب هست، نخ جدید اضافه میشه. میتونید ادامه بافت رو به حالت عادی ببافید. یک روش دیگه که میتونید استفاده کنید اینه که داخل پایه بعدیتون، یعنی داخل خونه اولمون، یک پایه بست بزنید و یک زنجیره بزنید. میتونید کارتون رو به این صورت شروع کنید. حالا من به همون روش اول میخوام بافتم رو ادامه بدم، یعنی 2 تا نخم روی قلابم هست، بعد نخ جدید به این صورت اضافه میشه و ادامه بافت. حالا ادامه بافت به چه صورت هست؟ 5 تا پایه رو به صورت تک میبافیم با نخ کره یا هر نخ دیگه که اضافه میکنیم اینجا. 1 2 3 4 و 5. این نخهای اضافه رو هم بیارین داخل بافت و ببافین. حالا خونه بعدی افزایش داریم، یعنی 2 پایه کنار هم 1 2. دوباره 5 تا پایه تک، یک افزایش، 5 تا تک و آخرین خونه که بافته میشه اینجا میشه که افزایش داریم، یعنی 2 پایه کنار هم. خب تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 21 پایه. حالا برای رج بعد 3 پایه رو به صورت تک میبافیم 1 2 3. روی پایه اول نشانگر رو بذارید اگر اشتباه میکنید که شروع رج کجا هست. خب 3 پایه رو تک میبافیم، پایه بعدی افزایش داره. اینجا دیگه نخ رنگش روشنه و کاملا متوجه میشیم که وقتی میگم افزایش یعنی چی؟ یعنی 2 پایه کنار هم.
داخل بافت کاملا مشخص هستش. نکنید 2 پایه کنار هم بافته میشه. دوباره 6 پایه تک میبافیم، روی هر پایه 1 پایه میبافیم تا 6 مرحله. 3 4 5 و 6 پایه تک. دوباره افزایش 1 2 6 پایه تک. خب 6 تا پایه رو بافتیم، پایه بعدی افزایش داریم، یعنی 2 پایه کنار هم. 1 2 3 تا پایه آخر هم به صورت تک بافته میشه. 1 2 و 3. تعداد خونه های ما توی این رج میرسه به 24 پایه. حالا برای رج بعد 7 تا پایه به صورت تک میبافیم. پایه اول رو که بافتیم نشانگر رو میذاریم. 7 پایه به صورت تک، 1 افزایش تا 3 مرحله. 1 2 3 4 5 6. این 7 پایه تکم و 1 افزایش. دوباره دیگه این بافت رو تکرار میکنیم تا برسیم به سر رجمون. خب نکنید تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 27 پایه. حالا برای رج بعد 4 پایه رو به صورت تک میبافیم، نشانگر رو میذاریم. 4 پایه به صورت تک، بعد افزایش داریم 3 و 4. حالا افزایش داریم 2 پایه کنار هم. 1 و 2. 8 پایه رو به صورت تک میبافیم، بعد افزایش داریم 8 پایه رو به صورت تک ببافیم. خب 8 پایه رو که بافتیم، پایه بعدی افزایش داریم، 2 پایه کنار هم میزنیم. دوباره 8 پایه تک، 1 افزایش و 4 پایه آخر به صورت تک بافته میشن. تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 30 پایه. حالا برای رج بعد 9 تا پایه به صورت تک میبافیم، 1 افزایش تا 3 مرحله. نشانگر رو من میذارم. الان 2 تا پایه رو بافتم، 7 تای دیگه که میبافم با این 2 تا میشه 9 تا، بعد افزایش میدم. دوباره 9 تا پایه تک، 1 افزایش، 9 تا پایه تک، 1 افزایش. خب تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 33 پایه. حالا برای رج بعد 5 تا پایه رو به صورت تک میبافیم. 1 2 نشانگر رو میذاریم. 3 4 5. 1 پایه افزایش داریم، یعنی داخل 1 پایه 2 بار بافت میزنیم. 10 تا پایه تک داریم. 10 تا پایه تک رو که بافتیم، پایه بعدی افزایش داریم. دوباره 10 تا پایه تک، 1 افزایش و 5 تا خونه آخر بافته میشن که با این 5 تا شروع کار ما میشه 10 تا، مثل این 10 تایی که ما بین این 2 تا افزایش ها داشتیم. خب تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 36 پایه. حالا رج بعد 11 تا پایه تک میبافیم، 1 افزایش تا 3 مرحله که تعداد پایه های ما میشه 39 پایه. پس 11 تا پایه تک، 1 افزایش، دوباره 11 پایه تک، 1 افزایش، 11 پایه تک و آخرین خونه که اینجا میشه 1 افزایش. تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 39 پایه. خب برای رج بعد نکنید 6 پایه رو به صورت پایه های تک میبافیم، نشانگر رو بذارید. 6 تا پایه به صورت تک ببافیم. 6 تا پایه رو که بافتیم، پایه بعدی افزایش داریم، 2 پایه کنار هم میزنیم. بعد 12 تا پایه تک میبافیم دوباره و افزایش داریم. دوباره 12 پایه تک افزایش و پایه 6 پایه آخر هم به صورت تک بافته میشه. خب این رج رو که بافتیم، تعداد خونه های ما میشه به 42 پایه میرسه. حالا برای رج بعد 13 پایه رو به صورت تک میبافیم. 1 2 13 پایه تک، افزایش تا 2 مرحله. با این شروع کارمون که میزنیم در اصل میشه 3 مرحله. 13 پایه تک، 2 تا جفت، 13 پایه تک، 2 جفت، 13 پایه تک و 2 جفت آخر قبل از این نشانگر. خب تعداد خونه های ما توی این رج میرسه به 45 پایه. حالا برای رج بعد 7 پایه به صورت تک میبافیم، بعد پایه بعدیش رو افزایش میدیم، 2 پایه جفت کنار هم و 14 پایه تک. 7 پایه تک رو ببافیم. بعد از اینکه 7 رو بافتیم، روی پایه بعدی 1 پایه جفت میبافیم و 14 پایه تک، دوباره جفت، 14 پایه تک جفت و
قسمت آخر یعنی 7 پایه مونده به این شروع رجمون 7 پایه تک. تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 48 پایه. من یک رج دیگه میبافم و این قسمت کارم تموم میشه. این قسمت 15 تا پایه تک میبافم و افزایش میدم کارم رو تا 3 مرحله که تعداد پایه ها میرسه به 51 پایه. پس 15 تا پایه تک، یک افزایش، 15 تا تک، یک افزایش، 15 تا تک، یک افزایش تا تعداد پایه ها برسه به 51 پایه. خب ناگهان من دیگه نمیخوام بافتم رو ادامه بدم چون قطرش به نظر خودم کافیه. ناگهان شده 7 سانت. اگه شما بخواید بزرگتر بشه که باید افزایش بدین. افزایش رو رج بعد فقط براتون توضیح میدم که بدونید افزایش به چه صورت هستش. رج بعد باید 8 تا پایه رو به صورت تک ببافید، یک افزایش، 16 تا پایه تک، یک افزایش، 16 تا پایه تک، یک افزایش و 8 پایه تک. و اگر بخواید دوباره یک رج دیگه اضافه کنید باید 16 تا پایه تک ببافید و معذرت میخوام 17 تا باید 17 تا پایه تک ببافید، یک افزایش بدید. دیگه از این حد بزرگتر دیگه جالب نمیشه. بعد نختون رو قطع کنید و باید یک دایره به روش گرد بافی اندازه این قسمت کار ببافید که بشه 7 سانت. ما باید برای این قسمت بالای کارمون یک دایره ببافیم. خب به قطر 7 سانت. برای شروع کار مثل این قسمت شروع کار یک حلقه جادویی بزنید و داخل حلقه رو با 6 پایه پر کنید که خب من رج اول رو بافتم. حالا برای رج بعد نگاه کنید، داخل خونه اول رو به صورت جفت ببافید، 1 2. اگر اشتباه میکنید نشانگرتون رو بذارید. ولی خب دو خونه‌ای که جفت بافته شده و کنار همه مشخصه. خونه بعدی رو به صورت تک میبافیم. دوباره 2 جفت، یه دونه تک، 2 جفت، یه دونه تک و خونه آخر 2 جفت باید بشه. خب تعداد خونه های ما توی این رج میرسه به 9 پایه. نشانگر رو در میاریم، دوباره داخل خونه اول 2 تا جفت کنار هم میزنیم، 1 و 2. حالا به پایه های تک ما یه دونه اضافه میشه. رج قبل یه دونه بود، این رج میشه 2 تا پایه تک، 1 2. دوباره 2 تا جفت، 2 تا تک تا قسمت آخر. قسمت آخر باید 2 تا پایه تک داشته باشیم. خب تعداد پایه های ما توی این رج میرسه به 12 تا. یک بار دیگه من این بافت رو تکرار میکنم و ادامه دیگه با خودتون هست. داخل خونه اول 2 تا پایه جفت میبافم. اگر اشتباه میکنید نشانگرتون رو بذارید، نکنید داخل خونه اول یعنی اینجا نشانگر رو بذارید که بدونید سر رجتون کجا میشه. حالا به پایه های تک ما یکی دیگه اضافه میشه، یعنی هر رجی که به سمت بال میریم بافت بزرگتر میشه به پایه های تک اضافه میشه. رج قبل 2 تا بود، حالا اینجا میشه 3 تا پایه تک، 1 2 و 3. پایه بعدی دوباره جفت بافته میشه و 3 پایه تک تا آخر که آخر بافت ما باید 3 تا پایه تک داشته باشیم. به همین روش بافتتون رو ببافید بزرگ بشه تا اندازه 7 سانت بشه یا اندازه قطری که این قسمت رو بافتید. برای من 7 سانت شده، من دایرم رو به اندازه 7 سانت این قسمت میبافم. خب دوستان من این قسمت رو بافتم، این گردبافی رو بافتم و اندازه 7 سانت شده، دقیقاً اندازه این قسمت شده. از لحاظ پایه ها نسبت به اینجا تعداد پایه ها هم کمتره، ولی از لحاظ اندازه 7 سانتی هستش که برای اینجا بافته بودیم. خب حالا از داخل نگاه کنید، من شلاقی برش زدم و داخلش چسبوندم که این کاملا سفت بشه. این برای این قسمت کار ما هست، برای قسمت نوک مدادمون هست، چون ما این قسمت جنبه تزئینی داره روی جای مدادیمون و قابل استفاده نیستش. خب ما باید این دو قسمت رو به هم وصل کنیم. این پایه آخر رو که بافتیم دیگه نخمون رو قطع نمی‌کنیم. از همینجا نگاه کنید یک دونه از همینجا که شروع کارمون هستش. خب نگاه کنید نخ بیرونی رو نخ داخلی، یعنی نخی که به سمت خودمون هست رو میگیریم. نخ اصلی از داخل این یه نخ و از داخل این نخ گردبافیمون یعنی این قسمت رد میشه و پایه بست میزنیم. حالا دوباره پایه بعدی رو من میگیرم، روی خونه رها میکنم. گفتم چون تعداد این دو خونه ها دو طرف کارم، خونه ها شکم اندازه نیستش، پس هر یه خونه یا هر 2 تا خونه 3 تا خونه یه خونه رو رها میکنم تا کارم تراز در بیاد. الان نکنید دوباره یه خونه، خب 2 تا در روبروی هم هستن، میگیرم و بافتم رو انجام میدم. الان این خونه رو میگیرم، میام یه خونه رو فاصله میدم، کاری بهش ندارم، میام از خونه بعدی. به همین صورت تا یه قسمت نکنید تا حداقل اینجاها رو به این روش وصل میکنم. این قسمت رو میذارم باز بمونه، الیاف این داخل رو کامل پر میکنم، بعد این قسمت ها رو به هم وصل میکنم.
ببینید این چند تا خونه آخر رو وصل نکنید، باید داخل این قسمت الیاف بریزید کامل پر بشه، بعد این قسمت ها رو به هم وصل کنید. خب ناکنید من این قسمت رو به هم وصل کردم و بافت من همچین حالتی به خودش گرفت. این قسمت هم الیاف ریختم و کاملا صفر شده. اینجا نختون رو قیچی کنید، از لابلای بافت رد کنید تا ادامه بافت رو بهتون یاد بدم. برای ادامه بافت اینجا تعویض رنگ داریم. من میخوام با رنگ صورتی بافتم رو ادامه بدم. ناکنید این قسمت آخری بود که ما نخمون رو قیچی کردیم، به داخل چسبوندیم. حالا از خونه اینورترش این نخ بیرونی رو میگیریم و نخ جدیدمون رو به این صورت اضافه میکنیم و یک زنجیره میزنیم. نخ رو میکشیم که بافت سفت بشه. حالا میایم ناکنید روی این خونه‌ای که داریم، نخایی که به سمت بیرون بافت هستن، نخ بیرون رو میگیریم و میبافیم به شکل پایه کوتاه. این نخ اضافه شروع کار رو هم بیارین داخل بافت و ببافیم. یک بار دیگه من تکرار میکنم، ناکنید این خونه هستش، این نخی که به سمت بیرون هست رو فقط میگیریم و میبافیم تا برسیم به سر رجمون. ببینید به سر رج که رسیدیم، روی پایه اولی که داریم، یعنی اینجا یک پایه بست میزنیم، به این صورت کارمون کامل بسته میشه و یک زنجیره میزنیم. حالا میریم روی خونه هایی که داریم، روی هر خونه یک پایه میبافیم بدون اضافه کردن. الان این خونه اولی هستش که ما کارمون بس کردیم و یک زنجیره زدیم. میایم از خونه بعدیش، یعنی از اینجا شروع به بافت کنیم و دو تا نخ رو با هم میگیریم میبافیم. در اول فقط نخ بیرونی بود، حالا اینجا دو تا نخی که داریم قلاب به این صورت از زیرش رد میشه و به شکل پایه کوتاه دور تا دور کار رو میبافیم تا برسیم به سر رجمون. ببینید من تا یک رج مونده به آخر بافتم. خونه آخرم رو میبافم. برای وصل کردن نگاه کنید به چه صورت هست. این زنجیره‌ای بود که واسه شروع کارم زدم. میام دوباره روی زنجیره یک پایه بست میزنم به این صورت. آخر خونم رو ببافم. نگاه کنید میام روی زنجیرم که این خونه بود یک پایه بست میزنم. نگاه کنید کار کاملا گرد شده بدون اینکه پله‌ای بشه. دوباره یک زنجیره میزنم. خب میام از خونه بغلی، یعنی از اینجا دوباره شروع به بافت میکنم بدون اضافه کردن. چون اگه اضافه کنید کارتون به شکل استوانه‌ای بالا نمیاد. بدون اینکه اضافه کنید این رو حالا تا 3 رج 4 رج دیگه تعویض رنگ واسه خودتونه ببافید. هر رجی که میبافید میایم بالا، این شکل استوانه‌ای رو به خودش میگیره. حالا تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست میتونید تک رنگ ببافید یا چند رنگ میتونید ببافید. ببینید من دوباره رسیدم به سر رجم. یک بار دیگه اینجا رو تکرار میکنم براتون. سر رج ما زنجیره بود. خب میایم داخل زنجیره پای دست میزنیم. اینجا کار ما بسته میشه، این رج ما تموم میشه. دوباره یک زنجیره برای شروع کار میزنیم. خب میایم از داخل خونه بغلی که این خونه میشه دو تا نخ رو میگیریم و بافتمون رو ادامه میدیم. اگر اشتباه میکنید روی این زنجیره‌ای که دارین، یعنی زنجیره شروع کار، حتما یک نشانگر بزنید، یعنی روی این خونه. اینجا که نشانگر بزنید دیگه سر رجتون میدونید کجاست. به همین روش گفتم ببافید تا ارتفاعی که مورد نظرتون هست. حالا من دو رج دیگه میبافم و تعویض رنگ رو بهتون یاد میدم. خب نگاه کنید به این صورت میشه جام زدی. من اینجا میخوام تعویض رنگ انجام بدم. این دو تا خونه آخر رو که میخوام ببافم کامل نمیکنم، میذارم دو تا نخم روی قلاب میمونه، بعد نخ جدیدم رو میارم روی بافتم به این صورت اضافه میکنم و ادامه بافتم رو میبافم. اینجا دیگه من زنجیره نمیزنم. خب من مثلا دو رج سه رج شروع کار رو برای اینکه بهتون یاد بدم با زنجیره شروع کردم. ادامه بافتم رو به شکل دور بافت بافتم. حالا نخ جدید که اومد روی بافت، میام روی داخل خونه بعدی این نخ رو همه رو میگیرم و با نخ جدیدم شروع به بافتم میکنم. دوباره روی خونه بعدی به همین صورت میبافم. این نخهای اضافه رو هم میارم داخل بافت تا کارم تمیز بشه. و تعویض رنگ من هر 6 رج یک بار بوده. نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 رج با رنگ زرد میبافم. دوباره رنگ جدیدم رو اضافه میکنم تا اون ارتفاعی که مد نظرمون هست میبافیم. خب نکنید جامدادی من تقریبا کامل شده. تا اون اتفاقی که خواستم بافتم. اگه میخواین دقیق این عکس بنر بشه، این قسمت ها رو با یه رنگ دیگه بافته بود. خب حالا من به این صورت بافتم. اگه شما میخواید مثل اون عکس ببافید، مثلا 5 رج رو با این رنگی که بافتید، یک رج رو با رنگ توسی یا سفید یا آبی، حالا هر رنگی که خودتون دوست دارید ببافید، بعد این نخ جدید رو اضافه کنید. 5 رج دوباره با این رنگ ببافید، بعد دوباره با همین رنگی که اینجا کار کردین، حالا توسی، سفید، آبی یا هر رنگی، دوباره این قسمت ها رو هم ببافید تا مثل عکس بنر بشه. خب الان من رسیدم به آخرای بافتم. خب نگاه کنید 1 2 3 4 رج بافتم. دیگه بافتم رو ادامه نمیدم، نمیخوام کارم از این حد بلندتر بشه. حالا من چیکار میکنم؟ ادامه بافتم رو به این صورت میبافم. نگاه کنید خونه آخر رو که بافتم، برای شروع رج جدید دو تا نخ رو با هم نمیبافم، فقط نخ که به سمت داخل بافت هست رو فقط میگیرم و میبافم تا بافتم به شکل شیاری در بیاد. نگاه کنید فقط این نخ رو، یه نخ، اون نخی که به سمت داخل جامدادی هست رو به این صورت میبافم.
ببینید وقتی به این صورت ببافید از رج قبل خونه ها به این صورت در میاد، به شکل شیاری میشه نخمون. حالا 2 یا 3 رج دیگه به شکل عادی میبافیم، یعنی 2 تا نخ رو با هم میگیریم و میبافیم. به خاطر این هستش که برای داخل جامد دادی اگه بخواید از تلق یا حالا شلاقی استفاده کنید، زمانی که داخل جامد دادی اون رو کار گذاشتین، این یک دیواره ایجاد میشه، برمیگرده داخلش و نکنید به این صورت میشه، برمیگرده به سمت داخل جامد دادی و اون لبه های تلق یا شلاقی رو کامل پوشش میده که یک وقت دست رو اذیت نکنه. ببینید این 3-4 رجی که میبافیم به این صورت برمیگرده داخل جامد دادی، زمانی که تلق یا اون شلاقی رو وصل کردیم کامل برمیگرده روش و چسبورده میشه. خب این از این قسمت بدنه جامد دادی. حالا برای قسمت بالاش نکنید من یک دایره بافتم. دایره هم مثل این قسمتی که بافتیم و وصل کردیم این قسمت جامد دادی، از اونجا نگاه کنید، ببافید دایره رو. نکنید الان اندازه این قسمت قطر این دایره اندازه قطر این بالای جامد دادی شده. خب منتها باید یک مقدار بزرگتر بشه که بیاد به سمت بدنه جامد دادی. حالا من با رنگ صورتی بافتم چون این قسمت رو با صورتی بافتم، این دایره رو با صورتی بافتم. حالا با نخ بنفش می‌خوام ببافم. خب با نخ بنفش به چه صورت می‌بافم؟ نخ بنفش رو میارم داخل این بافتم و یک رج بدون اینکه پیش پایه دور تا دور کارم اضافه کنم میبافم. یعنی زمانی که نکنیم 2 تا پایه کنار هم می‌زدیم، بعد پایه‌های تک رو می‌زدیم. اینجا من 2 تا پایه زدم، پایه‌های تک هم شده 1 2 3 4 5 تا پایه تک، دوباره 2 تا جفت. خب بعد حالا من اینجا نخ بنفش رو اضافه می‌کنم که آخرین نخی بود که از اینجا بافت زدم و یک رج بدون اینکه این پایه‌هام رو اضافه کنم هر تعداد پایه‌ای رو که دارم دور تا دور می‌بافم. برای بافتن نکنید آخر خونم رو یکی نمی‌کنم، 2 تا نخ قلاب هست، بعد نخ جدید رو اضافه می‌کنم و شروع به بافتن می‌کنم. گفتم یک رج بدون اینکه پایه اضافه کنم می‌بافم. منتها بافتم رو به شکل شیاری می‌بافم، مثل این قسمتی که شیاری بافتیم و باعث شد که ادامه بافتمون برگرده به سمت داخل. این قسمت رو هم به همین صورت می‌بافیم، یعنی فقط نخ بیرونی رو می‌گیریم، این نخ رو، و به این صورت می‌بافیم. تمام پایه‌هایی رو که داریم بدون کم و زیاد کردن به همین صورت می‌بافیم. نگاه کنید من بافتم به این صورت شده. بعد حالا میام پایه‌ها رو به شکل پایه کوتاه معمولی می‌بافم تا یک دیواری به سمت پایین بافتم ایجاد بشه و زمانی که روی جامد دادی وصلش می‌کنیم این قسمت‌های جامد دادی رو کامل پوشش میده. پس به همین روش حالا تو اون اندازه که مد نظرتون هست بدون اینکه پایه‌ای رو کم یا زیاد کنید ببافید. خب برای وصل کردن این قسمت بالای جامد دادی به بدنه نکنید ما باید یک خونه از قسمت درب جامد دادی بگیریم و اون رو به بدنه به این صورت وصل کنید. یک نخ از قسمت بدنه بگیرید به این صورت بگیرید و حالا یا پایه کوتاه بزنید یا پایه بست و به هم وصلش کنید. دوباره خونه بعدی و دقیق در همون رجی که خونه اول رو گرفتیم و وصل کردید به این صورت حدود 5 تا 6 تا پایه رو به این صورت به هم وصل کنید. نکنید زمانی که وصل بشه به این صورت میشه و این درب به این صورت راحت باز و بسته میشه. خب برای اینکه درب جامد دادی به این صورت روی این قسمت بدن فیکس بشه و درش باز نشه ما باید یک تعداد زنجیره بزنیم و یک دکمه اینجا وصل کنیم و این زنجیره به این صورت بره دور دکمه و درب کاملا فیکس بشه. برای زدن زنجیره نکنید باید جاش رو پیدا کنید، به این صورت قلاب رو داخل بافت کنید، 2 تا نخ رو با هم بگیرید، نخ رو وصل کنید و زنجیره بزنید. حالا تا اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست زنجیره بزنید و امتحان کنید که ببینید آیا خوب شده اندازش یا نه. نکنید به این صورت روی بافت قرار بدید، دکمه نکنید اینجا دوخته میشه، بعد این زنجیره به این صورت میاد قسمت بالا. حالا من 2 تا دیگه زنجیره اضافه میکنم، 1 2 3. خب حالا اندازش به نظر خودم دیگه خوب شده. میام دوباره زنجیرم رو به یک خونه اینورتر یعنی کنارش رو بکارم وصل میکنم، به این صورت میشه. بعد نخای اضافه رو قیچی میکنم، نخای اضافه رو میبرم لابلای بافت و میسوزونم. نکنید به این صورت روی جامد دادی قرار میگیره. زمانی که این دکمه رو بدوزیم باعث میشه که در کاملا بسته بشه و باز نشه. خب ببینید من این قسمت رو کامل وصل کردم، نخای اضافه رو قیچی کردم، دکمه رو دوختم به بدنه جامد دادی، کار به این صورت میشه. و گفتم برای این قسمت بالا میتونید مثل این قسمتی که شلاقی استفاده کردیم برای این قسمت بالا شلاقی استفاده کنید، باید کاورش کنید. من شلاقی رو اندازه دایره این بالا بریش زدم، به این صورت کاورش کردم و میچسبونم داخل این قسمت از درب جامد دادی. بعد برای بدنه جامد دادی برای اینکه خوش فرم و صفر وایسه هم از شلاقی استفاده می‌کنم. حالا برای داخل دیگه لازم نیست که شلاقی کاور بشه. اگر دوست داشته باشید میتونید کاور کنید که با این قسمت ست بشه. نکنید متر رو دور تا دور جامد دادی باید قرار بدید. خب و اندازش رو بزنید. الان این 22 سانته. خب ارتفاع رو هم در نظر بگیرید. ارتفاع هم 16 هستش. خب بعد شلاقی رو دقیق اندازه همین باید برش بزنید.
یعنی البته من 1 سانت کوچیک‌تر واریز زدم، یعنی 21 سانت واریز زدم. شما هم 1 سانت کوچیک‌تر اندازه بزنید، برای اینکه وقتی میره داخل جامد دادی خب فضای داخل نسبت به بیرون یک کمی کوچیک‌تر، پس 1 سانت کوچیک‌تر قیچی کنید، برش بزنید. ارتفاع رو همون اندازه بزنید. خب البته من ارتفاع رو اینجا حدود 15 زدم، 1 سانت کوچیک‌تر زدم، ولی مشکلی نداره. بعد این رو به این صورت درست کنید و بذاریدش داخل جامد دادیتون. خب بعد از اینکه شلاقی رو داخل جامدادی فیکس کردین، این لبه که گفته بودم ببافین بیارید به سمت بالا، بعد برگردونید داخل جامدادیتون. نکنید به این صورت میشه. میتونید چسب بزنید که کاملا فیکس بشه. این هم باید چسب بخوره که کاملا فیکس و سفت بشه و از جاش تکون نخوره. بعد درب هم به این صورت بسته بشه. نکنید کاملا سفت و خوشفرم شده، ایستایی داره و خوشیه. خب این هم از آموزش جامدادی بود. امیدوارم که ببافین، لذت ببرید و نمونه بافتاتون رو هم برای من بفرستین.